ببخشید. ببین، من واقعا از این کار رحیم ترسیدم. این کارا رو به خاطر خودم نمی کنم، بلکه به خاطر ماست. ببین اسکندر، قبول دارم که شک تو درسته. رحیم دقیقاً یه مشکل توی زندگی ماست، اما حالا دیگه باید بهش عادت کنیم. به هر حال ما الان با هم نامزدیم. بذار رحیم هر کاری میخواد بکنه. نه، نامزدی یه رابطه ضعیفه. تا زمان ازدواجمون رحیم سعی میکنه رابطه نامزدی ما رو به هم بزنه. اگه سر چیزای کوچیک با هم بحث نکنیم، اون وقته که رابطمون هم قوی تر میشه. آدم خودش به بقیه فرصت میده که براش حرف در بیارن. جانان، فقط یه راه برای خلاص شدن از این وضعیت وجود داره. چه راهی؟ جانان، فکر میکنم که باید زودتر با هم ازدواج کنیم.